آپشن بعدی که این نرم افزار داره این هستش که شما بتونید از داخل یک سری گروه ها چنانچه شماره موبایل در اون گروه ها گذاشته شده باشه و چنانچه یوزرنیم تلگرام در اون گروه ها گذاشته شده باشه شما بتونید در واقع اون شماره موبایل ها رو استخراج بکنید. خب وارد قسمت extracting the data میشیم و از همین قسمت ما مجددا امکان جستجو داریم. من این صفحه جستجو رو کلیر میکنم. این بار کلمه کلیدی خودرو رو وارد میکنم، میذارم نرم افزار برامون جستجو بکنه. تا همین مقدار برامون کفایت میکنه. من استاپش میکنم این فرایند رو. خب حالا از این قسمت من میتونم سلکت بکنم، بگم که مثلا از توی این گروه یا هر کدوم از این گروه ها رو انتخاب بکنم، بیام بهش بگم که چنانچه شماره موبایل در اون گروه گذاشته شده رد و بدل شده، شماره موبایل رو برای من استخراج کن. الان دارید میبینید شماره موبایل هایی که در اون گروه رد و بدل شده بین هم دیگه، مثلا شخص گفته آقا شماره‌تو واسه من بفرست بهت زنگ بزنم، شماره موبایل هایی که رد و بدل شده داره استخراج میشه از داخل اون گروه. تا همینجا من استاپش میکنم. دوباره روی همین گروه این بار میذارمش روی یوزرنیم، ببینم که آیا یوزرنیم تلگرام هم اینجا رد و بدل شده یا خیر. کافیه که دکمه اکسترکتینگ رو بزنم. در ادامه میبینید که یوزرنیم هایی که رد و بدل شده در اون گروه رو هم من دارم استخراجش میکنم. این هم یکی از آپشن های بسیار جذاب نرم افزار قدرتمند اومیگرام هستش. این رو هم من مجددا استاپش میکنم. میتونم دوباره برگردم به صفحه جستجو، این بار بگم از این یکی گروه برای من شروع کن به استخراج کردن و کافیه که بذارمش روی موبایل نامبر، مجددا دکمه اکسترکتینگ رو بزنم و از روی گروه دوم همچنان چه در اون شماره موبایلی رد و بدل شده شماره موبایل هاش رو برای من استخراج بکنه. که حالا در این گروه بله میبینید که استخراج کرد شماره موبایل هایی که، یعنی داره کل گروه رو نرم افزار داره بررسی میکنه، هر شماره موبایلی که رد و بدل شده باشه رو در واقع داره برای من استخراج میکنه. این رو هم من تا همینجا استاپش میکنم که وقت شما رو بیشتر از این نگیریم برای این قسمت.